توی گوشواره‌هاش مرواریدم بوده. چه رنگی بوده؟ اون مروارید قرمز یا سفید؟ یا هم سبز؟ تو خونه شفقم میرفتی مگه نه؟ و حتما هم همیشه ور دل مامان خرم بودی. رنگشو که باید بگی. بگو. سفید. سوفیا و سمی چقدر از این وصلت خوشحالن نه؟ اما نمیدونن که به اسم وصلت یه مار رو توی خونشون راه دادن. و تو فقط وایستادی و نگاه میکنی. نه. جلیل چقدر تو رو دوست داره مگه نه؟ اما تو اینقدر چه سفیدی که داری میبینی دخترش توی جا میفته.